اونا همه جا هستن. همین الان پشت سر تو و پشت سر من. همیشه دارن نظاره میکنن. همیشه کارای ما رو میبینن. میشنون. هرچی که بگی. حرف خوب بزنی، حرف بد بزنی. انرژی مثبت بدی، انرژی منفی بدی. حواسشون به همه چیز هست. ولی تو حواست هست که داری چی رو به سمت خودت جذب میکنی؟ خوش برگشتید به چنل خودتون. من هنا هستم با کانال میس هانز و امروز میخوایم با هم ببینیم که موکل چیه؟ چرا بعضیا موکل دارن؟ چرا ندارن؟ چرا خیلیا میگن موکل چیز خطرناکیه و اصلا ماجرای اون رو با هم کشف کنیم. پس سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو فراموش نکنید تا به دنباله حرف برسید. موکلین همونطور که خیلی از جاها شنیدید از جنس اجنه هستن. بنابراین بخش دیگری از جنیان رو میتونیم موکل خطاب کنیم. اما از همون ابتدایی که کره زمین و موجودات دیگه به وجود اومدن، خداوند این فرشتگان و موکلین رو و تمامی موجودات دیگر رو که خلق کرد، دو دسته متفاوت از اجنه وجود داشتن. یعنی موکلین دو دسته هستن. دسته خوب اونهایی هستن که زمانی که خداوند پروردگار ما رو خلق کرد و اومد به همه نشون بده و گفت که این مخلوق جدید منه، من انسان رو به وجود آوردم و همه شما اگر میگید که حرف من رو قبول دارید باید جلوی اون سجده کنید. همونطور که میدونید خیلی از فرشته های خوب به همراه موکلین خوبی که بهشون میگن موکلین رحمانی جلوی انسان سجده کردند و فرشتگان که همه تعریف و تمجید و موکلین رحمانی هم گفتن که خداوندا عجب موجودی رو به وجود آوردی، چقدر خاصه، چقدر ویژه است، هم احساس داره، هم در یک بعد خاص هست، هم میخوای که اونها رو یک جای زندگی کنن و تولید مثل کنن. چقدر جالب و چقدر قشنگ اون رو درست کردی. میتونی اجازه بدی که ما هم نشینش بشیم؟ اجازه داریم که هم جوارش باشیم؟ خداوند گفت نه، اصلا. گفت اجازه ندارید به بعدش برید. اون زیر نظر منه، تحت نظر منه و قراره که توی بعد خودش در امنیت باشه و هیچ کس اجازه نداره که به بعد اون قدم برداره. ما تا اینجا فقط داریم در مورد موکلین رحمانی، مؤمن، خدا دوست و با ایمان حرف میزنیم. بعد از چند هزار سال دوباره برمیگردن پیش پروردگار. دوباره بهش میگن که بازم اجازه نمیدی؟ ما رفتیم دیدیمش از دور، توی اون بعد نرفتیم، ولی در بعد خودمون نگاه کردیم که چقدر انسان میتونه جذاب باشه، چقدر میتونه دلسوز و مهربان باشه. خداوند بهشون گفت که من در کتاب‌های مختلف خودم هم که یکیشون قرآن خودمون هست گفتم حق ندارید نزدیک بشید. مدت‌ها میگذره و دوباره برخی از این موکلینی که دیگه نزد خداوند خیلی حساب مثبتی داشتن رفتن و گفتن اجازه بده با اونهایی که سالهاست با ایمان هستن ارتباط برقرار کنیم. که خداوند گفت شما فقط میتونید ناظر باشید. و بعد از اون خیلی از آدمهایی که 50 سال، 40 سال، 60 سال عبادت خدا رو میکردن، از صمیم قلب قبول داشتن خداوند رو، دلشون پاک بود و به همه کمک میکردن، کم کم توان دیدن موکلین فرشته طور و رحمانی رو پیدا کردن و کم کم باهاشون صحبت کردن. ولی قرار بر این بود که اون آدم‌هایی که اون موکلین رحمانی رو می‌بینن با هیچ کس حرفی نزنن و اونها انقدر هم افتاده بودن که به هیچ کس چیزی نمیگفتن. این موکلین رحمانی از آینده بهشون خبر میدادن، از کسی که نیازمنده بهشون اطلاع میدادن، از زمان مرگشون هم بهشون خبر میدادن. حتی شده شما خیلی از دراویش رو دیدید که میدونن کی قراره از این دنیا برن و آسمانی بشن. برگردیم عقب، برسیم به همون اول خلقت انسان. گفتیم دو دسته هستن. بریم سراغ دسته دوم که موکلین شیطانی یا بیدین یا کافر هستن. زمانی که خداوند به فرشته ها و به بقیه موجوداتی که اونجا بودن، در اون صحن بودن، گفت که شما باید احترام بگذارید و سجده کنید به انسان، مثل مثل شیطان، مثل خود لوسیفر، اون موکلینی که کافر بودن و خداوند رو زیاد قبول نداشتن، راجع به تصمیماتش همیشه نظرهای منفی میدادن، گفتن این فقط قراره توی بعد باشه، ما بریم سجده کنیم که چی بشه؟ این اصلا زمان رو فقط میتونه یک طرفه ببینه،
ما آینده رو میبینیم، گذشته رو میبینیم، حال رو میبینیم. ما میتونیم در تایم و در جاهای مختلف سفر کنیم. برای چی باید به این سجده کنیم؟ به خصوص این که همراه فرشته‌ای که لوسیفر بود و شیطان بود، چند تا فرشته دیگه هم بودن دیگه، همراه لوسیفر بودن و به اونها میگن فالن انجل. اون رو در یک ویدیوی دیگه برای شما توضیح میدم. چون اونها هم که بزرگتر بودن، اونها خودشون جزء فرشته‌های مقرب بودن. به خاطر اینکه اونها هم سجده نکردن، این موکلین منفی هم گفتن نه، اصلا ما این کار رو نمی کنیم. و خداوند گفت مطمئنید که این کار رو نمی کنیم؟ گفتن اصلا این موجودی نیست که ما بشر ما بیایم مثلا جلوش سجده کنیم که چی بشه. و خداوند گفت برای همیشه شما رو از این جایگاه، یعنی بهشت، شما رو میرونم. برید به سمت همون کسی که سردستتونه، برید به سمت شیطان و هرگز اجازه ندارید که به انسان نزدیک بشید. و اونجا بود که موکلین و شیطان به خداوند گفتن که ما کاری میکنیم که تو خودت به عینه به چشم ببینی. انسان خیلی راحت وسوسه میشه و به سمت چیزهای شیطانی میاد. خودت میفهمی که چقدر موجود منفی رو به وجود آوردی. اونجا خداوند فقط اونها رو از بهشت خودش روند و به حال خودشون گذاشت. و از اون تایملاین موکلینی که کافر هستن و شیطانی هستن به روش‌های متفاوتی به دنبال نزدیک شدن به انسان هستن. از ساده ترین روش‌هاش این که کم کم بهش نزدیک میشن. به آدم‌های منفی معمولاً موکلین کافر نزدیک میشن. آدمایی که بدجنس هستن، آدمایی که فحاشی زیاد میکنن، آدم‌هایی که کار بد میکنن. و موکلین به اونها نزدیک میشن و کم کم به اونها وعده و وعید میدن. بهشون میگن که تو میخوای پول داشته باشی؟ طرفم میگه بله، چرا که نه. بهش میگن که زمانی که ما بخوایم باید اون رو برگردونی ها. و اون انسانی که همیشه طمع داره، همیشه به دنبال قدرت بیشتره، میگه اشکالی نداره، ولی همه چیز کانسکونس، همه چیز پیامدهایی داره که اون انسان‌ها ازش خبر ندارن. از همه مهمتر این که فقط اونهایی میتونن موکلین خوب رو، موکلینی که رحمانی هستن رو به سمت خودشون بکشونن که پاک هستن، یعنی قلبشون پاک هست. کار هر کسی نیست، هر کسی نمیتونه موکل خوب داشته باشه. اکثر جاهایی که شنیدید میگن فلانی موکل داره، فلانی موکل داره، اونها موکلین کافر هستن. حالا برخی شیطانی هستن، برخی بیدین هستن، ولی هدفشون اینه که از ما انرژی بگیرن، چیزی رو از ما میخوان. اونا بیدلیل به ما کمک نمی کنن. به خصوص این که اجداد اونها به خداوند قول دادن ما کاری میکنیم که انسان تو به قهقرا بره. برای همین بدونید که بیشتر اون موکلینی که بقیه میگن میتونی داشته باشی، این کارو بکنی میتونی داشته باشی، اون کارو بکنی میتونی داشته باشی، هیچ کدوم رحمانی نیستن. خداوند هم از همون اول اکیدن توی تمام کتب آسمانیش، به ویژه قرآن، بارها و بارها کلمات و جملات و آیه های بسیار زیادی در این زمینه هست. میگه چیزی که شما تسخیرش کنین حرامه و شما از دین خارج شدین. اگر من رو قبول دارین چیزی رو به تسخیر خودتون در نیارین. پس تسخیر کردن اونها همون لحظه اول شما از دین پرت شدین بیرون، مگر اینکه توبه کنین. حالا یه سریا میان به شما میگن که شما هم میتونید جزء دسته‌ای باشید که موکل برای خودتون تسخیر کنید و اخذ کنید. اول از همه یادتون نره که خدا گفته بود اکیداً ممنوع. بعد از اون 90% آدم‌هایی که میبینید به شما میگن که نه من موکل دارم، من میتونم کارتو راه بندازم، همیشه اون نقطه از خودتون بپرسید اگه موکل داره چرا به 50-60 میلیون 100 میلیون 200 میلیون شما نیاز داره که بخواد کار شما رو راه بندازه؟ همون اولش به موکلش میگه که تو جای گنجی رو به من نشون بده، اصلا تو سر راه من کیف‌های دلار قرار بده. میکنه براش دیگه. چرا بیاد از من و شما پول بگیره برای حل کردن مشکل؟ چرا انقدر پولای کوچیک بگیره؟ اون که با ریاضت و سختی موکل خودش رو به دست آورده چرا این کارو بکنه؟ اول از همه اینو از خودتون بپرسید. بعدم این که خیلی ها میان موکلین رو، اونهایی که موکل دارن رو با دسته‌ای که کف بین هستن، تاروت ریدر هستن، قهوه بین هستن و فال ورق میگیرن، اونها رو یکی میدونن. اینا همه با هم فرق میکنه. دسته موکل دارا رو بگذارید کنار. اینجا چند گروه دیگه داریم. گروه اول کسایی هستن که کف بینی میکنن. آقا از اسمش مشخصه این که اونها از خطوطی که کف دست شما هستن و واقعی ها هست. بعدن توی ویدیوی دیگه براتون توضیح میدم.
از این خطوطی که اینجا هست میفهمن که شما چه زمانی زندگیتون تموم میشه، چند بار ازدواج میکنید. خیلی از جاها حتی شاید دیده باشید آدمهای بزرگ هیچ وقت کف دستشون رو به دیگران نشون نمیدن. توی ویدیوهای مختلف اگه دیده باشید طرف مثلا فقط اینطوری میکنه، کف دستش رو نشون نمیده. خیلی از رهبران بزرگ کشورها به جای اینکه کامل دست رو نشون بدن اینطوری نشون میدن یا مشت میکنن. بله، کفبینی واقعی. دسته دوم گروهی هستن که تاروت ریدر هستن و قهوه رو تفسیر میکنن. اونها انرژی هاشون رو از طبیعت میگیرن. یعنی کسایی هستن که با ورقهای تاروت، با تصاویر فنجان، با تصاویر چای حتی میان برای شما چیزی که نسل به نسل با تجربه گذر کرده و به اونها رسیده به شما میگن. مثلا فلان کارت تاروت همیشه این معنا رو داده و الان هم برای شما 85% 90% همونه. این میشه پیشگویی با برگه های تاروت. هیچ موکلی توش نیست، هیچ انرژی عجیب غریبی توش نیست، مگر تاروت ریدر شما، مگر کسی که با اون تجربه و با اون انرژی داره این کار رو انجام میده. انرژیشون رو از کجا میارن؟ از طبیعت. شما فکر کردین که مثلا کسی که قرنهای قبل به خاطر اینکه بهش میگفتن اون ساحره است، اون ساحره است، اعدامش کنید، آتیشش بزنید، ساحره بوده؟ ماجرای ساحره ها و جادوگرا رو هم برای شما میگم در یک ویدیوی دیگه. اونها هم دو دسته هستن. جادوگرانی که بلک ماجیک و وودو دارن، اونها به سمت موکلین رفتن. جادوگرانی که ساحری هستن که شامان هستن، از نیروی طبیعت استفاده میکنن. مثلا میگن که فلانی با نگاه کردن به در رو میبنده، اون از عنصر باد استفاده کرده. میگن فلانی دستشو میبره توی آتیش میاره، نه که کامل نسوزه، میسوزه، خیلی کم حسش میکنه، اون با عنصر آتش انس گرفته. میگن فلانی هست دیدیش سیل اومد همه چی رو برد خونه اینو نبرد، اون به عنصر آب هست که وابسته هست و آب اون رو نجات داده. و در نهایت عنصر خاک، میبینید که زمینیه که خیلی سرسبز مونده، بله اون انرژیش رو از عنصر خاک و زمین گرفته. اون ساحره ها هم همین بودن، اونا از انرژی ها استفاده میکردن، مردمان دیگه میترسیدن، نمیفهمیدن. آدم از نادانسته ها بسیار بسیار میترسیده، اونا رو آتیش میزده و میکشته. و در پایان میرسیم به دسته‌ای که مربوط به خود رمال ها، دعانویس ها و طلسم نویس ها هستن. دوباره برمیگردیم به مطلب موکل. اونهایی که موکل واقعی دارن، دسترسی دارن به کتبی که دست نوشته شده است و از خیلی وقت قبل باقی مونده و به خاطر اینکه اجنه میتونن توی زمان سفر کنن و به محیط‌های مختلف برن، اون موکلینی که از جنس اجنه هم هستن این کتب رو در اختیار این دعانویس ها قرار میدن. اونهایی که واقعا موکل دارن و خیلی کم هست تعدادشون، میاد در اختیار اونها قرار میده و البته از انرژی زندگیش میگیره. میبینید خیلی جاها شنیدید فلانی موکل داره ولی تمام خانواده‌اش رو از دست داده. خیلی جاها شنیدید که طرف موکل داره ولی دیگه نمیتونه راه بره، دیگه از پاهاش نمیتونه استفاده کنه و چیزهای متفاوتی که شنیدید در این زمینه. به همین دلیله که توی پیج تاروت با حنا شما سالهاست از ما میپرسید که شما دعانویس و طلسم نویس آشنا دارید؟ نداریم، نه به شما معرفی میکنیم. کانسکونس، پیامد، پیشامدها رو جدی بگیرید. برای همینه که ممکنه خدایی نکرده سر شما و اطرافیانتون یک سری بلایایی بیاد. پس از انرژی استفاده میکنن تا چیزی رو در ازا به شما بدن. یک سری از موکلینی که وجود دارن انقدر قدرتمند هستن، بسیار تعدادشون زیاده. حتی گفته شده اونهایی که موکلین رحمانی دارن و درویش مآب هستن، زمانی که شروع میکنن به خوندن قرآن، ده ها موکل دور اونها میشینن و به صوت زیبای کلام خداوند از دهان انسان گوش میدن. پس خیلی زیادن، فکر نکنید یکی دوتا، نه خیلی زیادن. و برای همینه که هر کسی از راه رسیده گفته من موکل دارم. اگر داشت خیلی دورتر از ماها بود، جایی زندگی میکرد که اصلا نیازی به ما نمیداشته. بنابراین اونها از شما انرژی میگیرن. اون موکلینی که منفی هستن و کافر هستن و خیلی قدرتمند هستن، خودشون موکلین دیگر رو ممکنه زیر دست داشته باشن که شما شنیدید انگشتر موکل دار، دستبند موکل دار، تلموی موکل، عینک موکل دار، اینا رو شنیدید؟ میگن که اصل اولیش درون سنگی که مال نگین انگشتر یا گردنبنده، تو عینک و اینا نمیتونن بذارنش.
اصلش اینه که اون موکل قدر و قدرتمند خودش یه سری موکل کوچیک داره. اگر خیلی بخواد برای یکی مایه بگذاره، یکی از اون موکلین رو درون اون سنگ که هر سنگی هم نیست، توی اون سنگ میگیره، محبوس میکنه. و حتی دیدید بعضیا که خیلی دیگه انگشترهای زیادی دارن، در انگشتره رو باز میکنن، میگیرن به سمت یکی، نظر طرف عوض میشه، کلا همه ورق برمیگرده، دوباره در انگشتره رو میبندن. پس این چیزها وجود داره و ما شنیدیم و طبق تحقیقات و جستجوهایی که داشتیم خیلی هم استفاده میکنن، ولی یادتون نره همه اونها پیامد داره. مثلا شما میبینید طرف خیلی هم در زندگیش خوب بوده، نسل‌های بعدش، نسل‌های بعدش، نفرین 7 نسل چی میشه؟ اون اتفاقای عجیب برای نسل‌های بعد چی؟ اونایی که گیر میکنن یه جا پس چی؟ برگردن به جدشون نگاه کنه که چه کار کرده. حتی میبینید که نسل بعدش چیزی نمیشه، ولی خودش تو 55 سالگی 60 سالگی میمیره، در حالی که قرار بوده 100 سال عمر کنه. جون خودش رو، عمر خودش رو فروخت به موکل، به شیطان فروخت اینا رو. اینو هم شنیدید خیلی جا. اینم واقعیه. اینم خیلی ها راجبش حرف زدن و حتما شما هم در این زمینه چیزهایی رو شنیدید. حالا در مورد این که اصلا اونایی که موکل دارن چطوری میتونن موکل داشته باشن. تمام چیزهایی که میخوام به شما بگم رو بدونید که فقط از تحقیقات، از گفته های شما و از تجربه چندین و چند ساله ما هست که توسط عزیزان گفته شده، تحقیقاتی که ما داشتیم از آدمهای متفاوت هست. نه این که به شما بگم غیر واقعی هستن، ولی نمیتونم به شما اطمینان بدم که واقعی هستن. به دنبالش رفتن دریچه‌ای رو باز میکنه که شما دیگه نمیتونید اون رو ببندید. چیزی رو گشوده میکنید، مثل پنجره اتاقتون نیست که هر موقع که دوست داشتید ببندیدش. نه، چیزی رو آغاز میکنید که هرگز نمیتونید براش پایانی ایجاد کنید. روش هایی که برای گرفتن موکل و داشتن موکل ها یا کافر یا بیدین، چون دست کسی به اون رحمانی ها به این سادگی نمیرسه. خیلی از چیزها با چله نشینی یا با روزه گرفتن یا با ذکر گفتن و برخی از سوره ها که میخونن ایجاد میشه. البته اونایی که فقط و صرفاً به دنبال یک موکل شیطانی هستن کارهای بد انجام میدن. شما برگردید به بعضی از حکومت‌های قدیمی که مربوط به حالا یک کشورهای شرقی بودن، شرقی و یا عربی قدیمی بودن، میدیدید که در اونها اعدام کردن آدم‌ها، قتل عام آدم‌ها، قشون کشی آدم‌ها خیلی زیاد بوده. اونا کسایی بودن که موکلین و اجنه میخواستن که پشتشون باشه و با این کارهای منفی به قدرت بالاتر موکلینی رسیدن. آرمی و ارتشی از موکلین رو برای خودشون داشتن. فکر میکنید اونا خودشون دوست داشتن که مثلا هی برن روستا به روستا آدم بکشن؟ نه خیر، به دنبال قدرتش بودن. هرچه صلب و روح اونا تاریکتر و تاریکتر میشد، موکلین هم به اونها نزدیکتر میشد. پس یکی از راه‌هایی که میتونن آدم‌ها، انسان‌ها داشته باشن یک موکل کافر رو، انجام کارهای بده. ولی بدونید طرف میاد به شما یک قولی میده و شما هم بدی کردی، همه کارهای بدم انجام دادی، میاد به شما قولی میده ولی برعکس اون رو انجام میده. مثلا تو ازش میخوای که یه کاری کن من قدرت پرواز پیدا کنم، میدونی چی کار میکنه؟ پاهای شما رو میگیره، شما رو ویلچر نشین میکنه. آرزوتون رو برآورده کرده. شما در حالت پرواز هستید، شما دیگه پا روی زمین نمیگذارید. پس بدونید که ممکنه این غول چراغ جادوی شما اونجوری که شما میخواید افسارش دست شما نباشه. از کارهایی که میشه انجام داد برای داشتن موکل چله نشینی هست. 40 یا 41 روز برای روزه گرفتن، گوش نخوردن، سکوت کردن. 41 روز میگن نباید صحبت کنی، 41 روز نباید گوشت بخوری، 41 شب باید یه جایی بمونی. این عدد 1 و 4 یه موقع‌هایی توی بعضی از نوشته ها برعکس هم شده 14 روز. 14 روز پیاپی یک چیزی رو بخونی، یک متونی رو شروع کنی مطالعه کردن، یا شما بتونی 40 شبانه روز در یک محیط خودت رو محبوس کنی. این عدد 14، 41 یا خود چله خیلی از جاها شنیده شده و دیده شده، توی متونی نوشته شده و یکی از دروازه هایی هست که میتونه موکلین رو به شما نزدیک کنه. باز هم به شما میگم هر قدمی که برمیدارید تصمیم فردی خود شما هست، ولی کانسکوئنسش هم فقط برای شما خواهد بود. هیچ کسی شما رو نمیتونه از این مرداب، از این باطلاق وحشتناک خارج کنه. در پارت دوم این ویدیو میتونم براتون داستانی رو بگم که کمی هوشیار بشید
و بدونید دقیقاً با چه چیزهایی در این کره خاکی مواجه هستیم. بدرود.